درود به همه بچه‌های سروش اسکول. من اومدم با یه ویدیو پولساز دیگه. به دوره آموزشی ترید ارزهای دیجیتال سروش اسکول خوش اومدید. این دوره از 0 تا 100 یعنی از مبتدی تا پیشرفته یعنی پرایس اکشن ساخته شده برای افرادی که میخوان به تازگی وارد این بازار بشن و پرایس اکشن رو یاد بگیرن، تریدر بشن و از این بازار کسب درآمد کنن. من سروش اوسیوند هستم، مؤسس شرکت سروش که یک شرکت فعال در حوزه تکنولوژی، کریپتوکارنسی، بلاک چین و هوش مصنوعی در کشور امارات هست و مؤسس استارتاپ سروش اسکول که یک مدرسه ترید، بلاک چین و کریپتوکارنسی آنلاینه که به صدها هزار نفر آموزش میده تا ترید کردن رو یاد بگیرن. میخوام تو این دوره بهتون یاد بدم که تریدر بشید. این دوره برای تمام افرادی ساخته شده که روزانه به ما درخواست میدن، میگن آقا ما میخوایم از صفر شروع کنیم، هیچی از این بازار نمیدونیم، ولی میشنویم که دوستمون، فامیلمون، همکارمون از این بازار داره پول در میاره، زندگیش بهتر شده، ماشین خریده، خونه خریده و وقتی میپرسیم چیکار میکنیم میگه تو کار بیت کوینم، تو کار کریپتوکارنسی ام، تو کار تریدم و ما هم میخوایم شروع کنیم. پس اگه میخوای شروع کنی حتما تا پایان این دوره با من باش و تنها هزینه‌ای که بابت این دوره میپردازی حمایته، یعنی لایک، اشتراک گذاری و کامنت، چون این دوره کاملا رایگانه و جالبه بدونید که همین دوره رو خیلی‌ها دارن با قیمت‌های خیلی زیاد 10 میلیون، 15 میلیون، 20 میلیون شاید هم بیشتر میفروشن، ولی از اونجایی که من یک کارآفرین در حوزه تجارت الکترونیک، در حوزه فناوری ارتباطات و تکنولوژی از سن خیلی کم بودم، اعتقاد دارم که در عصر مدرن، در جامعه مدرن، در عصر تکنولوژی همه باید به اطلاعات دسترسی آزاد داشته باشن و کسی نباید دیگه این روزا بابت آموزش پولی بپردازه. پس تا پایان این دوره با من باشید و سعی کنید با حمایت هاتون به ما انگیزه بدید که با قدرت ادامه بدیم. تو این قسمت یاد میگیرید که از صفر اکانت بسازید، با پلتفرم کوکوین آشنا بشید و اصول اولیه ساخت اکانت و چنج پولتون، انتقال پولتون رو یاد بگیرید و در اسپات کوکوین ترید کنید. حالا اسپات چی است و نمیدونم این اصطلاح چیه، اینا همه رو یاد میگیرید. فقط اگر که حرفه‌ای هستید و در واقع خیلی اینا رو میدونن و میبینید که داریم میگیم اینا رو، لطفاً ما رو تحمل کنید تا قسمت‌های بعدی، چون این برای سری بنده خداست که درخواست دارن و هیچی نمیدونن و سعی می‌کنیم خیلی کوتاه و سریع این اصول رو بهشون یاد بدیم و در واقع آنبوردشون کنیم که بتونن آماده بشن و بریم برای قسمت‌های بعدی. بریم با هم قسمت اول رو ببینیم. خب بچه‌ها، بعد از اینکه اپلیکیشن کوکوین رو دانلود کردید، از اپ استور یا گوگل پلی بگیریدش و حتما مطمئن بشید که نسخه اصلی رو میگیره. البته نسخه فیکش هنوز من ندیدم نسخه فیکش رو، ولی خب مطمئن باشید که نسخه اصلیشه. چند میلیون دانلود داره و مشخصه دیگه. پس وقتی دانلودش کردید، این صفحه اصلی اپلیکیشنه. اینجا روی این آیکون یوزر کلیک میکنیم و روی لاگین کلیک میکنید و اینجا خب شما اکانت نداری، سریع ثبت نام میکنی با یه ایمیل و پسورد، ثبت نام میکنی و در قسمت رفرال کد ما رو میزنید، چون کوکوین یه صرافیه که کارمزدش خب قابل توجهه و شما هر خرید و فروشی که داری میکنین کارمزد رو از شما کم میکنه، ولی هیچ وقت نمیفهمی. اگر رفرال کد ما رو بزنی 40% به تخفیف میده توی کارمزدها و کمک میکنید که کامیونیتی ما هم تو کوکوین قوی تر بشه. خب من ایمیل و پسوردمو میزنم و لاگین میکنم. خب من اینجا رفرال کد رو پیست میکنم. شما میتونید تایپ کنید R کوچیک J8PMPF. به حروف بزرگ و کوچیک دقت کنید. Create account رو کلیک میکنم و منتظر میمونم تا این پازل بیاد. این پازل رو کامل میکنم. یه کد به ایمیل من ارسال میکنه، اون کد رو اینجا وارد میکنن تا ایمیل من تایید بشه و ثبت نامم کامل میشه. 40541. خب بچه‌ها، ثبت نام من در کوکوین انجام شد. نکته امنیتی اول، توی کلن اپلیکیشن های مالیتون، صرافی، والت ها، سعی کنید تاچ آیدی و فیس آیدی رو فعال نکنید به خاطر مسائل امنیتی. پس من maybe later رو انتخاب میکنم، این رو هم میبندم. اینجا وارد منو میشم و به قسمت سکیوریتی میرم و مرحله اول اینه که بیام گوگل وریفیکیشن رو فعال کنم. این باعث میشه که هر وقت بخواد برداشتی از این
اکانت من صورت بگیره، برداشت وجه صورت بگیره، حتما کد گوگل نیاز باشه و امنیت اکانت رو بالا میبره. خب سند رو میزنم، یه ایمیل وریفیکیشن کد دیگه برای من ایمیل میشه 864419. خب اینجا میگه که برو اپلیکیشن گوگل آدنتیکیتور رو دانلود کن که توی اپ استور و گوگل پلی استور هست، میتونید روی اندروید و آی او اس دانلودش کنید. وقتی دانلود کردید این گزینه رو در واقع، یا اینجا این لینک دانلودش هم هست، اگر نصب داریدش که من نصب دارم، این گزینه رو انتخاب میکنید و یه کد، یه پرایوت کی به شما میده بچه‌ها. این پرایوت کی خیلی مهمه و باید توی گوگل آدنتیکیتورتون ادش کنید. هر کسی این پرایوت کیو داشته باشه در واقع میتونه اپ گوگل آدنتیکیتور رو نصب کنه و این پرایوت کیو توش اد کنه و به اکانت کوکوین شما، یعنی به گوگل وریفیکیشن کوکوین شما دسترسی داره. پس لطفاً دقت کنید. اینو کپی میکنیم، نکست رو میزنیم و به گوگل آدنتیکیتور اینجا یه به اضافه داره، این اد رو میزنم، اینتر ستاپ کیو میزنم، اکانت نیمم میشه کوکوین و تو پرانتز می نویسم، چون مثلا ممکنه چند تا اکانت کوکوین داشته باشم، می نویسم کدوم اکانتمه. اوکی، و اون پرایوت کیو پیست میکنم، اومد اینجا و این کد رو وارد میکنم 1710C. این کد هر 30 ثانیه عوض میشه. خب گوگل هم تغییر کرد، یعنی فعال شد و الان امنیت اکانت من تقریبا اوکی. یه کار دیگه هم باید بکنم، در واقع باید تریدینگ پس رو هم حتما توی کوکوین فعال کنم که اینجا دیگه 555670. خب میگه که یه پسورد برای تریدینگ بده عددیه، من یه پسورد 6 رقمی میدم و فعال شد. حواستون باشه تریدینگ پس خیلی مهمه و یه چیزی باشه که یادتون نره. من الان اکانتم ساخته شده، امنیتش هم اوکیه و آماده است. نکته اولی که باید راجع به کوکوین بدونید بچه‌ها، کوکوین به ایرانی ها به صورت غیر مستقیم سرویس میده، یعنی هیچ مشکلی با ایرانی ها نداره، با آی پی ایران هم مشکلی نداره فعلا و پیپل اکسچنج طبق شعاری که دارن میگه که ما در واقع صرافی هستیم برای مردم و هیچ مشکلی نداریم و مثل بایننس نیست که توی آمریکا بایننس یو اس رو داشته باشه، دفتر داشته باشه و به خاطر تحریم ها بیاد مثلا ایرانی ها رو بند کنه و از طریق یه سری اپلیکیشن های واسط سرویس بده مثل سیفل و نمیدونم کوین لوکالی و اینا. کوکوین اینجوری نیست. کوکوین سیاستاش فرق میکنه، گلوبال داره کار میکنه و میگه فعلا با ایرانی ها مشکل نداریم. یه روزی هم اگر بخواد حالا بنابر قوانین و در واقع شرایط جدید ایرانی ها رو بهشون سرویس نده، اعلام میکنه که آقا پولاتون رو بردارید. یعنی اینجوری نیست صرافی پول مردم بخوره. صرافی با بالای 10 میلیون 15 میلیون یوزر و این همه اعتبار نمیاد پول مردم بخوره، ولی خب در نهایت هیچ چیزی 100% نیست. پس شما همیشه باید حواستون به این مسائل باشه. ولی در کل کوکوین با ایرانی ها مشکل نداره و از اونجایی که من کارت طلای کوکوین رو دارم و جز پارتنرهای قدیمی کوکوین هستیم، خب میتونید به راحتی فعلا توی کوکوین ترید کنید و هیچ مشکلی نخواهید خورد. بریم به سراغ قسمت ترید. ببینید این پلتفرم اسپات تریدینگ بهش میگن، یعنی پیر تو پیر تریدینگ، یعنی خریدارها و فروشنده ها اینجا با هم در واقع دارن معامله میکنن. یه قسمت اوردر بوک داریم که اینجا این قرمزا اوردرهای فروشه و سبزها اوردرهای خریده، وسطی هم مارک پرایس، یعنی اون قیمت، آخرین قیمت معامله‌ای که بین خریدارها و فروشنده ها انجام شده که می‌بینید لحظه‌ای دارن با هم معامله انجام میدن. این قسمت ارزها هستن که من یه فیوریت لیست دارم که هیچی فیوریت نکردم. یه USDT پیر دارم که مثلا میتونم ارزهای مختلف رو با پیر USDT معامله کنم، یعنی باید تتر داشته باشم که بتونم مثلا این اولی رو ببینید ETH USDT اتریوم بخرم باش، یا میتونم با پیر BTC معامله کنم، همون ETH BTC اینجا مثلا هست، میتونم معامله کنم ولی سیگنال های ما فعلا با USDT بیشتر هست. حالا اینکه چرا BTC ترید نمی کنی، چه مزایا چه معایبی داره، فعلا واردش نشید. من میتونم هر ارزی رو که میخوام مثلا آدا سرچش کنم و اینجا انتخابش کنم، میبینید که قیمتش 52 خورده سنته و من میتونم اینجا اوردر خرید بذارم روی این قسمت. این قسمت اوردر پنل، این قسمت اوردر بوک، اینم که قسمت اوردر هاست.
خب توی اوردر پنل یه بای دارم، یه سل که خیلی ساده و مشخصه، یک لیمیت مارکت و نوع اوردر. لیمیت یعنی که من لیمیت میکنم اوردر رو به قیمتی که خودم میخوام. مثلا میگم آقا آدا وقتی اومد روی 50 سنت، الان 52، اگر ارزون تر شد اومد روی 50 سنت برای من بخر. چند تا بخر؟ خب من فعلا پول ندارم، نمیتونم خرید کنم، پس اوردر از نوع لیمیت. اوردر از نوع مارکت اوردری هست که در واقع دیگه ببینید قیمت رفت، میگه آقا هرچی الان این مارک پرایس این بزرگه هست برای من خرید کن، دیگه برای من مهم نیست چنده، همین الان لحظه‌ای برام بخر. پس این دو نوعه و استاپ لیمیت و استاپ مارکت رو فعلا نیازی بهش ندارید. و بریم به سراغ مرحله بعدی، اینم که اوردر هیستوریه که توی هیستوری من هیچ اوردری نیست. اوپن اوردر، استاپ اوردرز و اوردر هیستوری. من فعلا هیچ معامله انجام ندادم. چیزی که باید بدونید از قسمت پلتفرم اسپات همین بود و یه قسمت چارت داره که میتونید چارت رو ببینید. چارت مثلا اینجا روی ساعت ها بزنید 15 دقیقه‌ای میتونید تغییرات رو ببینید، مثلا 60 دقیقه‌ای میتونید ببینید و میتونید چارت رو ببینید 4 ساعته مثلا. اوکی، بک میزنم. یه نکته دیگه، اینجا میتونید یه ارزی رو، همین آدا رو فیوریت کنید و میاد تو قسمت فیوریت های من آدا اینجا میشینه. اوکی، همین، فعلا کاری ندارید. خب برای اینکه معامله کنیم اینجا ما پول نیاز داریم، تتر نیاز داریم و تتر نداریم. بریم به سراغ اسستس. تو قسمت اسستس یا دارایی ها یه مین اسستس داریم که یه ولته، یه تریدینگ اسستس داریم که شما اگر بخواید معامله کنید باید اون تترتون و ارزهایی که دارید رو تو تریدینگ بذارید که بتونید تو اسپات معامله کنید. یه فیوچرز داریم که بعداً میرسیم تو قسمت‌های آینده بهش، کاری نداریم. مارجین رو کاری نداریم، فایننس هم کاری نداریم. تریدینگ اسستس که به این تریده وصله و اینجا موجودی‌های منو میاره، ارزهایی هم که خرید و فروش میکنم تو قسمت تریدینگ اسستس نگهداری میشن. یه سری ارزها هم که میخوام هولد کنم و بلند مدت نگه دارم و ترید نکنم باشون، فقط تو والتم باشن، تو مین اسستس میتونم نگه دارم. یه ویدرا و دیپازیت داریم. دیپازیت یعنی واریز، ویدرا یعنی برداشت. اینم که خیلی هم میدونن ولی برای کسایی که تازه واردن اینا رو لازمه بدونن. خب من میخوام الان تتر واریز کنم به این اکانتم که بتونم باش معامله کنم. به قسمت دیپازیت میرم یعنی واریز، اینجا یا سرچ میکنم USDT رو، یا اینجا خودش میبینید یه بار دیگه، یا اینجا میبینید توی هیستوری هست و اینجا هم توی هات اونایی که بیشترین کاربرد رو دارن هست. مثلا تتر رو انتخاب میکنم. نکته امنیتی مهم، باید شبکه انتقال و ارز یکی باشه. یعنی من یه قراره بدم همین آدرس ولتم رو به یه صراف یا از یه ولت دیگه بخوام تتر جابجا کنم، باید شبکه یکی باشه. یعنی نمیتونم تحت شبکه مثلا اینجا آدرس ولت ERC20 بدم بعد از اون ور تحت شبکه TRC20 تتر رو جابجا کنم، پولم عملاً میپره. به این نکته دقت کنید لطفاً. پس TRC20 رو انتخاب میکنم چون کارمزدش خیلی کمه، معمولا با تی بزرگ شروع میشه. اینجا هم نوشته TRC20. این میشه آدرس ولت تتر من تحت شبکه ترون یا TRC20. پس دقت کنید شبکه یکی باشه و آدرس ارز هم یکی باشه. یعنی اینجا به این آدرس ولت طرف بیت کوین نزنه. بوده کسایی که تازه کارن اشتباهات رو میکنن. این آدرس ولت تتره، مثل شماره حسابه. دقت کنید. خب میریم به سراغ مرحله بعد. اینجا من آدرس ولتمو کپی میکنم، میرم تو ولت ترونلینگ هم که مقدار تتر دارم بهش مثلا 100 تتر میزنم که بتونم معامله کنم. خب بچه‌ها این تو ترون لینک منه، یه ولته که در واقع توش تحت شبکه ترون TRX و تتر و اینا میشه نگه داشت. حالا شما ممکنه پولت تو صرافی باشه، تو صرافی ایرانی باشه، اصلا تو صرافی ایرانی ریالت رو رفتی کردی تتر، میخوای در واقع از اونجا اینو انتقال بدی به کوکوینت. همینه، پروسه همینه، یه آدرس ولت میخوای و یه شبکه. خب من میام اینجا روی تتر اند رو میزنم و اینجا آدرس ولت کوکوین رو پیست میکنم و نکس رو میزنم، مقدار $100. سند رو میزنم. اینجا یه کانفرم از من میگیره. اینجا from آدرس ولت من to TB5 اولش و آخرش رو یه چک کنید که مطمئن شید یه وقت اشتباهی، چون بعضی وقتا یه چیزی رو کپی کردی یا آدرس ولت دیگر رو و اشتباهی اینجا پیست میکنی، حواستون باشه. خب کانفرم رو میزنم، پسوردمو میزنم و انتقال انجام میشه. خب انتقال انجام داره میشه و
چند دقیقه، یه دقیقه شاید طول بکشه که این تراکنش انجام بشه. انجام شد و میبینید که $100 اینجا داره در حال کانفرمه. و خب بچه‌ها میبینید که $100 اومده، ولی توی مین والت همه من هنوز اگه برم تو قسمت ترید اینجا available USDT من صفره. خب چیکار میکنم؟ میتونم همینجا روی این فلشه کلیک کنم و به قسمت ترانسفر میرم، یا میتونم بیام اینجا تو قسمت ترانسفر ارز رو انتخاب کنم USDT و مین والتم، از مین والتم به تریدینگ والت، یا میتونم اینجا برعکسش کنم که من میخوام از مین والت به تریدینگ والت پول بزنم دیگه. $100 رو انتخاب کنم یا هر مبلغی که میخوام کانفرم کنم. خب این الان اومده توی تریدینگ والت و من میتونم توی اسپات خرید کنم، فروش کنم و به راحتی معامله کنم. شما سیگنال هایی که ما میدیم یا تحلیل هایی که میاد، مثلا یه نقطه ورودی داره، مثلا گفتیم آدا رو روی همین قیمت فعلی 52.50 بخر. میگه آقا من مثلا 50% سرمایه‌ام رو که اینجا معادل $50 میشود، میشه 95 عدد آدا، میخوام رو همین قیمت اوردر بذارم. اینجا اون تریدینگ پس رو ازتون میخواد دیگه. تریدینگ پس رو میزنم و اوردر من این زرد است، بغلش یه آیکون داره میاد که فیل بشه، یعنی نزدیکه که الان فیل بشه. توی اوپن اوردر هاست ولی هنوز فیل نشده. این اوردر بهش میگن از نوع لیمیت، یعنی قیمتی رو من میدم، وقتی که به اون قیمت مچ بشه، یعنی خریداری فروشنده‌ای باشه که به من روی اون قیمت بفروشه، اوردر رو فیل میکنه و اصطلاحاً اوردر کامل میشه و انجام میشه. خب میبینید که هنوز انجام نشده. 10 تا آدا خرید از اون 95 تایی که باید میخریده. خب چرا انجام نشده؟ چون قیمت سعودیه، یعنی قیمت خرید من 52 تا 53 بوده، یه نفر اومده 10 تا من فروخته دیگه، بقیه نفروختن، قیمت شده 52 الان 58. اوکی، و داره میره بالاتر. پس میخوام سریع بخرم، مثلا میام اینو کنسل میکنم و بقیه پولم رو میام همون هولوش $40 رو اینجا روی اولین خریدار، یعنی ارزون ترین فروشنده، از همه ارزون ترین فروشه کلیک میکنم، قیمتش میاد فیل میشه اینجا و میخرم ازش. و میبینید که فکر کنم آره دیگه درجا خرید و من الان 100 عدد کاردانو دارم که اگر بخوام اینو همینجا الان بفروشم همشو، فروشم همون پروسس برعکسش میشه $52. پس خرید رو یاد گرفتید، اوردر فروش میخوام بذارم، مثلا کاردانومو میخوام اینجا روی این قیمت همش رو بفروشم یا نصفش رو بفروشم. ببینید یه اوردر فروش، این زرده منم، اوردر منه و بقیه کسایی که روی این قیمت فروش میخوان انجام بدن و اوردرم رفت بالا، چون کاردانو الان داره میره پایین‌تر و قیمت من بالاتره. و در کل به همین راحتی شما میتونید خرید و فروش رو انجام بدی. حالا کنسلش میکنم، میخوام درجا بفروشمش، اوردر رو از نوع مارکت میذارم و کل آدام رو درجا میفروشه دیگه، منتظر نمیمونم. و میبینید که فروش رو انجام داد و 99.89 سنت شد. چرا؟ فی کم کرد از من. ولی خب چون خیلی خیلی ناچیزه دیگه، 0.01 سنته، چون شما با کد معرفی ما اومدید دارید تخفیف کارمزد میگیرید، ولی خب رو مبالغ بالا این رقمه بالاخره در ماه و در هفته روی معاملاتتون یه رقم قابل توجهه که میتونید تخفیف رو ازش استفاده کنید. خب پس نحوه خرید و فروش توی پلتفرم اسپات رو خیلی ساده و روون سعی کردم بهتون یاد بدم. این اوردر بوک بود، اینم پنل اوردر گذاری بود، خرید و فروش رو یاد گرفتید. در قسمت بعدی میریم و فیوچرز رو یاد میگیریم، با پلتفرم فیوچرز آشنا میشیم که یک پلتفرم معاملاتی پر ریسک تره و بعدش وارد مراحل دیگه آموزش خواهیم شد. مرسی که تا اینجا با من بودید. اگه دوست دارید این سبک آموزش رو، اگر مفیده، با لایک هاتون و کامنت هایی که میذارید به من بگید. مرسی از همه انرژیاتون، پرسود و موفق باشید. در کنارم استپ بای استپ این آموزش رو میبریم جلو تا مرحله پرایس اکشن و پیشرفته و شما یک تریدر حرفه‌ای خواهید شد. موفق باشید. خدا نگهدار.